مهر خدمت همراهان عزیز. من رضا پارسانجاد هستم، مدیر بنیاد پارس آب از سری برنامه‌های مونترال پرشین وایسز. امروز در خدمت یکی از پیشگامان مونترال هستیم، آقای دکتر منصور عدل. آقای دکتر در خدمتتون هستیم. خوش آمدید. ممنونم. اگر لطف بفرمایید خودتون رو معرفی بفرمایید. بله، اسم بنده منصور عدل. اصطلاح چطوری بگم، دکتر در تخصص رشته جراحی عمومی که از سال 1972 بنده برای تمام کردن تحصیلات و گرفتن درجه به اصطلاح پزشکی و جراحی عمومی به کانادا و به مونترال آمدم. 1972 منهای 2025 فکر می‌کنم میشه 53-4-5 سال. بله. شما اینجا تشریف دارید. آقای دکتر، وقتی که اومدید مونترال چند نفر مونترال ایرانی اینجا بود؟ والا تعداد ایرانی‌ها در آن تاریخ خیلی کم بود، به اونطوری که به بنده گفته بودن در تمام کانادا در حدود 1200 یا در اون حدود ایرانی در تمام کانادا وجود داشت و از این 1200 نفر 1000 نفرش در مونترال بوده. مونترال مهمترین شهر به اصطلاح کانادا بود و ما برای همین دلیل که خصوصا که فرانسوی زبانم بود، بنده برای گرفتن رشته به اصطلاح تخصصی در جراحی به مونترال اومدم. پس فرانسه تو احتمالاً خوب بوده. قبلا تحصیلات فرانسه داشتید؟ قبلا خیلی فرانسه به اصطلاح ما حتی کم که بودن در سن 3-4 سالگی یک به اصطلاح ننی داشتیم ما که ایشون به ما فرانسه یاد میداد، به بنده و خواهر من. اونی که من زبان اصلی ما مادری بنده ترکیه، ولی فرانسه رو از این خانم که فرانسوی به ما یاد داد فرانسه رو یاد گرفتم و فارسی رو بنده در دبیرستان سن لویی که یک دبیرستان بود که با طریق کشیش ها در تهران به اصطلاح درست شده بود اونجا و من فارسی رو در واقع در تهران در مدرسه یاد گرفتم. پس اجازه بدید من یه بیوگرافی از شما. چند تا بچه دارید دکتر؟ چند تا خواهر برادر دارید؟ من فقط یک خواهر دارم. یک خواهر دارید. بله. بعد از پدرتون، از مادرتون، از پدر بزرگ اگر یه خاطره با ما یه بیوگرافی کامل بدید. بله، که خانواده عدل کی هستش؟ پدر بنده ایشون دکتر غلامرضا عدل که دکتر شیمی بود که در فرانسه تحصیل کرده بود. ایشون پسر قایم مقام بود که ما در تبریز، اینا به اصطلاح اصلشون از تبریزه. بله. ولی پدر من در سن 13-14 سالگی با عموی بنده آقای پروفسور عدل عازم فرانسه شدن که تحصیلاتشون رو در فرانسه بگذرانند و بعد از برگشتن به ایران پدرم در رشته کشاورزی بیشتر اشتغال پیدا کرده بود و عموی بنده آقای پروفسور عدل که طبابت و جراحی رو در ایران و بنیان جراحی مدرن رو در ایران آقای پروفسور عدل گذاشت که بهش میگفتن پدر جراحی ایران، که هر دو متاسفانه الان فوت شدن. مادر بنده از خانواده پناهی است. ایشون خانمی بود که اونم در جوانی به فرانسه رفته بود و تحصیلاتشون اونجا انجام داده بود و به خاطر خواسته پدر بزرگم
که میخواست که ایشون یعنی پدر من زن ایرانی بگیره، برعکس تمام اون رفاقایی که با ایشون اومده بودن فرانسه برای تحصیل. اینی که پدر من تنها دانشجویی بود که اون زمان که رضا شاه اینا رو فرستاده بود به فرانسه، به اروپا، این روی خواست به اصطلاح پدر بزرگ بنده ایشون گفت که باید تو بری موقعی که منم فوت شدم بری اون دختر اون آقایی که منصور دوله هست دختر ایشون رو بگیری و میخواست بگه که زن خارجی نگیر، تو برو زن ایرانی که اصطلاح تا همین کارم کرد ایشون رو. اسم بنده هم که منصور روی اصل پدر مادر بود. عرض به حضورتون که وقتی تشریف آوردید اینجا 1972 اینجا کسی بود، کسی رو یادتون میادش که باشه؟ یه آقای دکتر شرقی رو. بله، آقای دکتر شرقی ایشون استاد دانشگاه بودن، خیلی مرد دانشمند و شخص بسیار خوبی بودن و هستند و ایشون بنده رو خیلی راهنمایی کردن ولی در اون زمانی که بنده اومدم اینجا در کانادا، من سال اول یعنی اون دوره اینترنی رو مجبور شدم برم به شهر شیربروک که در حدود 130 کیلومتری مونتریاله. بعد از گذراندن دوره انترنای مولتی دیسیپلینر بنده رفتم تو رشته جراحی، همونطور که به اصطلاح دلخواه بنده بود، و رزیدنسی رو در شهر مونتریال بنده شروع کردم و این وسط ها دوباره من دو سال دوباره برگشتم شیربروک و بعدا دوباره آمدم، چون این مولتی دیسیپلینر این حسنش اینه که شما از هر جای به اصطلاح استان کبک آشنایی پیدا میکنه به رسم و رسومشون و در ضمن میتونید در بیمارستان‌های مختلف و در رشته‌های مختلف این رشته‌ای که میخواید بخونید تکمیل کنید با دیدن رشته‌های مثلا زنان، زایمان و کودکان و ارتوپدی یا مثلا هر مقسم این. آقای دکتر وقتی که اومدید مونترال 1972 یعنی تقریبا 5-6 سال قبل از انقلاب، میشه 1151 دوستان اگر بخوایم که بدونیم، اون موقع چیزی ارگانیزیشنی جایی چیزی بودش توی مونترال برای ایرانیان؟ والا به اون شکل معروف نبود، چون اون زمانا زیاد به اصطلاح ایمیگراسیون اینا انجام نمیشد. همینطوری که عرض کردم در تمام مملکت کانادا شاید بگم 1200 1100 یا مثلا یه خانه ایرانی رو شما نام بردید، اون چی بوده؟ خانه ایران در مونتریال بود که به اصطلاح میخواستم که با این طریق با مملکت ما این کانادایی‌ها رو به اصطلاح جور بکنن که بشناسنشون و خب انواع اقسام چیزای مثلا قالی و نمیدونم چیزای به اصطلاح کار دستی ایران اونجا عرضه میشد و کانادایی‌ها یواش یواش آشنا شده بودن، به طوری که میگفتن ایران و به خصوص خاویار ایران در اون زمان خیلی مهم بود و یک نفر که میخورد میگفت که خب عالی، باز من رو مثلا میخورد. اونی که خانه ایران خیلی خوب بود برای اینکه به اصطلاح کانادایی بتونن با ارام رسوم ایرانی آشنا بشن. خب گذشته از اون سفارت ایران بود که به اصطلاح جای اصلی بود که به اصطلاح ایرانی‌ها میتونستن برن اونجا، اجازه موندن و پاسپورت و ویزا و اینا که به صورت خیلی خوبی انجام میشد. از سفرای ایران قبل از انقلاب کی یادتونه؟ سفرای ایران والا خیلی ها بودن، ولی من خوب یادمه که دکتر پرویز عدل که ایشون پسرعموی پدر بنده بودن، ایشون سفیر ایران در کانادا بودن به مدت 4 سال در اینجا بود با خانوادهش که بچه ها
دختراش و پسرش اینجا دانشگاه رفتن و خیلی خاطرات خوبی دارن الان و اینا جدا مدیون این به اصطلاح این تحصیلات و اینایی که در کانادا انجام دادن هستن و خیلی موفق بودن. ولی متاسفانه آقای عرد که سفیر بود ایشون فوت شدن و خانم ایشون هم همینطور. ولی خب خانه ایران مدت‌ها اینجا بود و همیشه مثلا اگر کسی می‌خواست ببینه مثلا روال اون مثلا چطوریه در ایران و به اونجا مراجعه می‌کرده و اینا رو راهنمایی می‌کردن و بازم همونطور که عرض کردم خیلی از اشیاء ایرانی رو که در اونجا میتونستن به دست بیارن با خریدنشون. خانه ایران رو بس سفارت ایران تأسیس کرده بود؟ نه خیر، نه خانه ایران رو اصلا اون یک چیزی بود مال چی میگن مال اصلا یک وزارت دیگه ای بود مال ایمیگراسیون و چیزایی به اصطلاح مال خود کانادا بود. نه خیر نه مال ایران بود و اینا رؤسای مختلفی داشتند اینجا و انصافا کارشون رو به طور خیلی خوبی انجام میدادن و این باعث میشد که ایرانیایی هم که اینجا بودن تازه وارد شده بودن و کسی رو نمیشناختند برن یا در سفارت ایران در اتاوا و یا هم که نزدیکتر از همه که در همین مونترال بود. آقای دکتر حتما شما مریض ایرانی هم زیاد داشتید اون ابتدا دیگه، به خصوص که اگر فارسی مثلا میتونستن صحبت کنن شاید فرانسه یا انگلیسی نمیتونستن صحبت کنن میادن پیش شما. خاطره‌ای دارید از اون موقع؟ بله خیلی جالبه. بنده موقعی که اومدم اینجا خب موقعی که شروع کردم به کار کردن یعنی به اصطلاح من به عنوان متخصص جراحی قبول کردم خب مریضای جراحی می اومدن پیش من. بعد از یه زمانی هجوم ایرانی‌ها شد به خصوص شهر مونترال و تمام کانادا و از طرف دولت به من اومدن گفتن که شما چون یکی از کمترین آدم‌های دکترایی هستید که زبان فارسی رو بلد هستید، از شما ما خواهش میکنیم که فقط رشته جراحی رو کار نکنید، رو مریضای عمومی هم ببینید، مثلا یکی که مثلا پسرش مریضه، دخترش مریضه یا مثلا بیماریای غیر جراحی دارن شما با اونا هم بگیرید. و خیلی جالب بود. اینجا همیشه صحبت جدا شدن کبک از بقیه استانهای کانادا بود. سکرتر بنده از اون آدمایی بود که به خصوص میگفت اینجا کبک، اینجا باید فرانسه صحبت کنید و انگلیسی هم صحبت نکنید، چون اینا یه دشمنی از سالهای سال دارن ایرانی و میگم انگلیسی و فرانسوی. و چند نفر از مریضای من یه خاطری بود که به من شکایت کردن، گفتن که آقا ما این سکرتر شما جواب ما رو درست نمیده و میگه که شما باید فرانسه صحبت کنید. خب ببینید کسانی که اینجا به اصطلاح ایمیگرنت میشدن و میومدن اینا خیلی کم بود که زبان فرانسوی رو تسلط داشت و سکرتر بنده به خصوص میگفت اینجا فرانسه باید صحبت کنید، انگلیسی صحبت نکنید. یعنی هر چیزی شاید قبول میکنه ولی انگلیسی رو قبول نکنه. یه روز دیگه خیلی اوضاع بد شد و اصلا یکی از مریضا حتی حالت خیلی گله و نگرانی و اینا، من اومدم به سکرترم گفتم شما چرا با این مریضای به اصطلاح ایرانی زبان من بدرفتاری میکنید؟ این ناراحت شد، گفت که نه بدرفتاری نمیکنم، ولی کیه، چی گفته، چی شده؟ و من گفتم بله اتفاق همین آقاست که با توی مطب بنده است، با خانمشون اومدن و شما مثل این که جوابشون رو نخواستید که انگلیسی صحبت کنید. گفت اینو صدا کنید بیاد پیش من. اون البته اونجا تو پشت دفتر من بود خانم سکرتر. آوردم ایشون جلو و این آقا گفت بله اینطوری میکنه فلان اینا. این سکرتر بنده برگشت به فارسی گفت آقا من چه بدی داشتم، فقط به شما گفتم که انگلیسی. من دیدم که این سکرتر من انقدر این کارش دوست داشته و به اصطلاح خوشش میومده که ایرانی ها مثلا
فارسی یاد گرفتم. اون زمان خیلی جاهای کمی بود که مثلا زبان فارسی هم یاد. این نمیدونم از کجا پیدا کرده بود کتابای دبستانی و اینا رو و قشنگ فارسی صحبت می‌کرد. خیلی جالب. بعد هم اونجا مثلا اگر یک مراسمی بود یا چیزی بود که ایرانی بود، ایشون هم مثلا با من و مثلا همسر مراسمی که میگید چه مراسمی مثلا بود اون موقع؟ ببینید در اون زمان نه اینکه من یکی از مثلا دکترای اولیه‌ای که اینجا بودم، همه می‌خواستن که منم در جریان باشم که راهنمایی کنم و اینا از طریق دیدن من با همدیگه آشنا بشم. مثلا یه خواننده معروفی مثلا اگر می اومد اینجا مثلا می‌خواست به اصطلاح مراسمی بذاره و میگفتن خب آقای دکتر عبد خانواده‌شون رو چیز کنه. ما هم که میومدیم خب یه عده‌ای از رفقای ما هم که با هم دوست ما عده‌ای بودیم و هر جا میرفتیم اون رو سعی می‌کردیم که اونجا رو به اصطلاح رونق بدیم، به مردم اینجا نشون بدیم. دوستاتون رو معرفی کنید کیا بودن اون موقع؟ اگر همکاری از همکارای یادتونه از پزشکا؟ همکارای بنده ارشد که یکی از همکارای خیلی عزیز ما که آقای دکتر فرامرز دهناد، ایشون در رشته به اصطلاح ارتوپدی متخصصن و هنوز هم کار میکنن. و یکی دیگه اینجا آقای دکتر ملکی هست که ایشون نوروسرجن هستن، آقای دکتر شرقی هست که یورولوژیست هستن و خب عده خیلی زیادی الان هستن. از قدیمی ها همین دکتر شرقی و این دکتر دهناد و البته چند تای دیگه، دکتر توسی بود که فوت شدن، ایشون تخصص کودکان رو داشتن. خیلی هم مرد شریفی بود ولی متاسفانه فوت شدن، ولی استاد خیلی خوب بود و اکثر بچهای این خانواده های ایرانی که اینجا می اومدن رایگان اینا رو می دیدشون. مدارس ایرانی رفته بودید دکتر؟ یه سری بهشون بزنید قدیمی ها رو. کدوما بودن مدارسی که در قدیم؟ ببینید مدارسی که ما داشتیم دبیرستان سندوی بود که کشیشا اونجا رو به اصطلاح پیگیری میکردن و در اون مدرسه فرانسه یاد میگرفتیم و فارسی، بیشتر فرانسه به ما تدریس میکردن. اونجا همین آقای دکتر دهناد و من اونجا و با برادر ایشون ما اونجا آشنا شدیم و این دوستی ما هنوز خدا رو شکر ادامه داره. بعد از دبیرستان سندوی من برای چند سالی رفتم فرانسه. در فرانسه یک شهری بود سن ژرمن آن لی که اونجا یک دبیرستانی بود خیلی معروف بود، مخسل روبی. بنده اونجا بودم و مدتی 2 سالی اونجا بودم. بعد دوباره برگشتم ایران چون خب پدر مادر دلشون نمیخواست که زیاد از بچه‌شون شد و اونجا هم همین مدرسه فرانسوی و ایرانی بود که سندوی بود، ولی چون الان مدتی گذشته بود ما ترقی کرده بودیم رفتیم دبیرستان رازی اونجا که اولیاء حضرت هم اونجا دانشجو بودن، آقای گنجبخش که یکی از جراحان خیلی معروف در فرانسه، ایشون هم در همین دبیرستان رازی بودن که خیلی آدمای برجسته از اون مدرسه در اومدن. بعد از تموم کردن دبیرستان رازی من دوباره برگشتم به فرانسه و اونجا دانشکده پزشکی قبول شدیم و یه مدتی در اونجا بودم، ولی حالا به دلایلی و فرانسه هم که خواستم برم ببینم که مثلا در بلژیک میگفتن که مثلا خیلی خوبه که پزشکیشون و اونجا هم رفتم 2 سالی هم در بلژیک بودم و بعد از 2 سال برگشتم ایران و دانشکده پزشکی تهران بنده رفتم تا اینکه دیپلمم گرفتم دیگه برگشتیم مونترال. من منزلتون که خدمتتون رسیدم فهمیدید که توی این منزل الان 50 سال اونجایی. بله جالب بود برام. بله همونطوری که عرض کردم ما رفتیم
در شهر شیربروک که آنترنا رو اونجا رو دیدم. بعد اومدم سال اول رزیدنسی که دیگه شروع شد، اونجا فقط رشته جراحی دیگه میخوندم، دیگه لازم نبود تمام تخصصا رو دوره کنم. 1 سال اینجا در بیمارستان‌های مختلف مونتریال که در حدود 13-14 تا بیمارستان بود ما رفتیم و دوره تخصصی جراحی رو می‌دیدم. بعد از 1 سال این همسر من به من گفت که ببین آقا شما اومدی اینجا شهر بزرگی و خیلی خوبیه و اینا، ولی ما شما رو نمیبینیم. اصلا اسمش روشه دیگه، یا انتر یعنی داخلی و رزیدنت هم یعنی کسی که اونجا میمونه رزیدنت اونجاست. ما شما رو اصلا نمیبینیم، همش تو بیمارستانید. پس برای من چه صرفه‌ای داره؟ ما که نه از به اصطلاح تئاتر رو نمیدونم چیزای علمی و اینا که بریم مثلا اپرا و فلان که نمیریم. پس بنابراین اگه اجازه بفرمایید برگردیم تو همون شهر شیربروک که من اونجا هم کار داشتم و هم دوستایی داشتم که تا هم که میرفتیم مریض خونه دیگه من تنها نبودم. حالا ایشون خیلی اصرار کردن اینا. ما سال دوم رزیدنسی رو برگشتیم به همون شهر شیربروک که دانشگاه خیلی خوبی هم هست. بعد 2 سال موندم و 3 سال موندم. بعدن هم دیگه دوباره دیگه برگشتم اومدم همین مونتریال که دیگه از اون وقت همینطور هستم در همین خونه‌ای که هستم. دکتر خاطره‌ای دارید از موقعی که کبک داشت جدا میشد چه اتفاقاتی افتاد؟ اگه خاطره جالبی دارید. این زبان اینها خیلی اونایی که اصلا تو سرشون هست که باید اصلا کبک مجزا بشه، جدا بشه از اینا، خیلی سرکوب می‌کنن و حتی بعضی وقتا خیلی خشمگین میشن. من یادم میاد پدر من که اومده بود اینجا، خب مثلا من با این سکرتر بندم آشنا شده و ایشون ما خونش دعوت کرده و با همسرم رفتیم اونجا. پدرم خب اونم چون تحصیلاتشو در فرانسه کرده و اینا فرانسه رو خوب صحبت میکرد. پرسید خانم آخه شما چرا انقدر به این اهمیت بدید دنبالش هستید؟ اگرم موفق بشید آخه به چه قیمتی که جدا بشید؟ حرمت کبک و اینا بودن کاناداست. مردم کانادا رو با کبک با هم میبینن، نه که هر کدوم جدا بشن و مجزا بشن. و ایشون گفت که بله، ولی ما متاسفانه این مرام ماست. همونطور که عرض کردم حتی با مریضان مثلا میگفت انگلیسی اینا صحبت نکنید، میدونید اینطور چیزایی بود. ولی میگم اینا هنوز تو اون یه زمانی شد که آقای رنه لوک بود که بنیانگذار این چیز اصلی، این چیز به اصطلاح جدا شدن و فرانسوی بودن و افتخار کردن به این. حالا خدا رحمتش کنه، آدم بدی نبود، ولی آدم بعضی وقتا روی چیزای سیاسی ممکنه که خیلی از چیزای خوب زندگی رو فراموش کنه. یه زمانی شد که زمان به اصطلاح کریتین بود. ژاک کریتین خیلی آدم خوبی بود و به اصطلاح نخست وزیر تمام ایالت‌های استان‌های که کانادا بود. ایشون اون زمان که سر کار بود اینها دیگه اومدن دیگه شورشو در آورده بودن دیگه که می‌خواست که اصلا جدا بشه. حتی رسیده بود به 49-51 اینطوری که 49% مثلا جدا بشیم 50. و این آقای کریتین خیلی از خود گذشته، خیلی کار زیاد کرد و مانع این جدا شدنه. الان از اون موقع چندین سال میگذره، خوشبختانه جدا نشدن، ولی باز الان مثل این که صحبت این هست که میخوان جدا بشن و از این حرفا. مثلا از ترودو چه خبر؟ ترودو اول اونو چجوری؟ ترودو اول تو خود شهردار اینجا بود دیگه، درسته؟ شما بودید دیگه. شهردار نخست وزیر بود. اول شهردار بود؟ بله شهردار بود، حالا بعد رفتیم واسه نخست وزیر تمام. چه جور آدمی بود؟ والا خیلی آدم خیلی تحصیل کرده ای بود، خیلی تحصیل کرده بود و خیلی چی میگن دوست داشت که به اصطلاح به مملکتش کمک کنه و انصافا آدم باسواد و خوبی بود و خیلی جالبه. مثلا اینا برای اینکه
به اصطلاح بگن که خیلی آدم خوبی بود. همین کبکیا حتی این فرودگاه ما رو به عنوان پیر الیوت ترودو که اسم اون نخست وزیر بود، پدر این ترودو بود، گذاشتن. در صورتی که اگر شما تو تاریخ رو نگاه بکنید، اون آقای پیر الیوت ترودو بدترین کار رو به فرودگاه اینجا کرد. اون موقع اینجا رو اصلا از کار انداخت، یه فرودگاه دومی میرابل درست کرد که خیلی جالبه. و اون زمانی که همه دلخور شدن که آقا این چرا این آقا، ولی دیگه شد یک فرودگاه اینترنشنال خیلی عالی. باز دوباره سر اون زمانی که دیگه خیلی توسعه پیدا خوب شده بود، نمیدونم چی شد، این اومدن اونجا رو باز به هم زدن، برگشتن باز به همین چیز فرودگاه پیر الیوت ترودو. بله. از سیاسیون کانادا کسی رو به شخص شما ملاقات کردید، میشناختید، دعوت شدید خیلی جالبه این موضوع که شما میفرمایید. یک آقای رو ما میشناسیم، ایشون آقای چیز خیلی جالبه، الان اسمش یادم رفت، الان یادم میفته. این مادرش با یک آقایی که رئیس این گروه فوتبال اینجا بود با هم عروسی کرده بود و این خانم که زن اون آقایی که خیلی معروف بود که ایشون در اتاوا زندگی میکردن و این خانم رئیس زن ایشون شده بود، خیلی بروبیایی داشت و فلان اینا. طوری شد که اون خونه اینها رو بعداً دولت ایران اینو خرید و خونه‌ای که به اون خوبی بود و اینا و شد خانه سفیر ایران اینجا. توجه میکنی؟ و این مال قبل از انقلاب یا مال بعد از انقلاب؟ نه اینا همشون قبل از انقلاب. قبل از انقلاب. بله قبل از انقلاب. دیگه بعد از انقلاب که تا 5-6 سالم قبل از اینکه انقلاب بشه بنده اینجا بود. 7 سال قبل از اینکه انقلاب بشه من در کانادا بودم. اونی که زیاد دیگه خاطره ما. بله. خاطره دیگه دکتر دارید از قدیم‌ترا؟ بله که بخواید الان تعریف بکنید اگه چیزی یادتونه. تعریف کرده بودم همین در همون زمان آقای ترودو، این نخست وزیر ایران که آقای هویدا بود اینجا اومده بود. هویدا اومده بود مونترال. هویدا اومده بود همون خانه ایرانی که عرض کردم. ایشون هم برای به اصطلاح استقبال از آقای نخست وزیر ایشون رو دعوت کردم و ما هم خب عرض کردم یه جزء اون دکترای قدیمی که میشناختن اینجا ما هم دعوت کرده بودن و رفتیم به اون مهمانی و برای خاطر اون آقای هویدا که از طریق ایشون ما رو میشناختن، همین آقای نخست وزیر کانادا ما رو دعوت کرد در کنار هم در اینا ما رو دعوت کردن. رفتیم به ما که هویدا رو دعوت کرده بود شما یکی از مدعوین منزل نخست وزیر کانادا بودید که اگه ایشون نبودن که ما رو دیگه به اون خونه نخست وزیر دعوت نمی‌کردن دیگه. حالا اتفاق دعوت کردن عکسایی داریم و اینا. خیلی جالبه. اینجا یک رستوران خیلی معروفی هست که بهش چیز میگن سموک میت میدن و این خیلی معروفه. اونجا اسمش شوارتزه که الان 90 و چند ساله که این بازه، خیلی هم معروفه اینجا. و ما از اون اوایلی که اومدم دیگه من 50 و چند سال میشه مرتبا ما میریم اونجا و خیلی هم خوبه، رفقا رو میبریم. خیلی از ایرانی هم که اینجا اومدن آشنا شدن از طریق ما اونجا. یکی از این آقایونی که اونجا کار میکنه در این رستورانی که خیلی معروفه و غذاش خیلی خوشمزه، این خب منو میشناسه و یه روز ما اونجا نشسته بودیم گفت که دکتر ببین کی اونجا نشسته.
همین آقایی بود که ختیان، همونی که نجات داد اینجا رو از سپاراسیون و فلان، گفت که تو میخوای که من بگم بیاد باشم؟ گفتم بابا ما میریم با صحبت میکنیم. حالا ما نشسته بودیم اونجا، گفت شما اینجا بشین. رفت اونجا گفت که ببین این دکتر من اینجا آمده و دلش میخواد با تو دوست شه. این نخست وزیر انقدر آقا بود، بلند شد از اونجا، از سر میزش اومد سر میز ما و شروع کرد با زن من و من صحبت کردن و خاطراتی که مثلا داشتیم و با ایشون هم که به خاطر آقای هویدا مثلا ما رو دعوت کرده بودن اینا، گفت آره ما افتخار میکنیم که امثال تو مثلا اینجا بودن و کمک کردن به مملکت ما، مثلا درمان کردی، رسیدی. میخوام یه سوال یه ذره خصوصی بکنم ازت دکتر جان. کجا ازدواج کردی دکتر؟ مونترال ازدواج کردی یا ایران؟ عرض شود که ما با خانمم در ایران آشنا شدیم. ما توجه میکنید در اون زمان من در فرانسه تحصیل میکردم و خانم بنده در انگلیس. جالب بود که ما خب تابستونا تعطیلات که میشد من میمدم تهران، ایشون هم میدن تهران که بریم خانواده رو ببینیم. ایشون در انگلیس که بودن با این دختر خاله های من آشنا شده بودن و خیلی با هم دیگه آشنا و نزدیک و اینا بودن. ما که بچه بودیم از قدیم همیشه این دختر خاله های من، دختر دایی ها میرن همگی فامیلی میرفتیم بیرون. ها جوان که بودیم مثلا میرفتیم نمیدونم خیلی مشب بازی نگاه میکردیم، بعدا میرفتیم مثلا کاواره یا رستوران فلان. من که اومدم ایران دیگه با این خانم در ایران ما آشنا شدیم و دوست شدیم و دیگه ازدواج نکردیم. من بودیم ما هم دیگه بودیم مثلا 3-4 سال همینطور. ایشون از انگلیس میومد، من از فرانسه، تا اینکه من دیگه تصمیم گرفتم که بیام کانادا. حالا آمدن کانادای منم خیلی جالب بود که حالا چطور شد که اومدم. ایشون هم گفت که دیگه منم که دیگه اینجاش برام بلند شد اومد اینجا. ولی خب ما عروسی نکرده بودیم. گفت آقا چون دیگه اینطوری بعد از چند سال دیگه که ما اینجا عروسی کردیم. توجه می‌کنید؟ بله. و الان دیگه ببینید چند سال، 50 و چند ساله که ما عروسی کردیم. و بله. اومدن کانادای بنده هم خیلی جالب بود که ما مهمانی بود، خیلی مهمانی مفصلی بود در ایران. من اون موقع تازه دانشکده پزشکی تمام شده بود و ما می‌خواستیم که بریم آمریکا و ما تمام چیزا رو درست کرده بودیم. من و اون دکتر دهنادم بعدم ملحق شد به ما و این تصمیم ما بود. یه روز یه مهمونی خیلی بزرگی بود و ما نشسته بودیم. اون موقع مهمونی‌ها خیلی با حرمت بودن، اینا از کور دیپلماتیک، یعنی وزارتخونه ها و مثلا سفارتخونه های خارجی هم دعوت میکرد. سر میز ما اتفاقا یه آقایی بود به من گفت خب شما کجا چیکار میکنید؟ گفتم آره من فلان هم دانشگاه پزشکی رو تموم کردم و فلان اینا و میخوام برم آمریکا که به اصطلاح تخصصی جراحی رو بگیرم. گفت که ببینم تو آمریکا چرا میری؟ تو که به این قشنگی فرانسه صحبت میکنی، حالا میخوای بری تازه انگلیسی یاد بگیری و فلان اینا، چرا نمیری کانادا؟ ما هم که اصلا اون موقع کانادا رو نمیشناختیم. گفتیم که خب با کانادا به فرانسه اینا. گفت آها جان اینجا 10 تا استان هم، یکی از اونها فرانسوی زبانی که من خودم مال اونجا هم و کنسول اونجا هستم. و ببین اون موقع در ایران چقدر چیز بود. گفت اتفاقا 15 روز دیگه یک مراسمی هست که دکترایی که از خارج به اصطلاح تحصیلاتش در خارج کردن الان میتونن با رفتن اونجا و گذروندن یک امتحان میتونن برن و در کانادا ادامه بدن تخصصشون هر چیز. خلاصه سرتون درد نکنه که ما رفتیم و اونجا اسم نوشتیم و امتحان نوشتیم و خیلی هم خوب بود، برای اینکه اون زمان مالتیپل چویس نبود، سوالا اینا باید می نوشتید. ما هم خوب نوشتیم و خیلی هم خوب قبول شدیم و گفتن که میتونید تشریف ببرید، الان شما قبول شدید، شما رو کانادا قبول میکنه به عنوان طبیبی که میخواد اونجا دوره تخصصی. اینطوری شد که ما برگردیم. ببینید بنده اون زمان میتونستم برم آمریکا یا مثلا اروپا، همونطور که یه مقدار این بودم،
یا اینکه مثلا کانادا باعث شد که اون آقا رو ما اونجا دویدیم و الان ببین چند ساله. یه خاطره دیگه هم دکتر تعریف می‌کردید از پروفسور عموتون که رضا شاه رو معاینه کرد. اونم واسه ما تعریف کنم. ببینید در زمان قدیم طب و خصوصا مثلا جراحی به این شکل نبود که خیلی همه چیز تکمیل باشه و اینا. ایشون که اومدن اصلا بنیان جراحی مدرن ایران شد و تو مقاله ها اینا هم که نوشته همیشه می‌نویسن آقای پروفسور عدل به اصطلاح پدر جراحی مدرن ایرانه. ایشون رضا شاه نمیدونم چطور شده بود، مریض شده بودن، چطور شده بودن، گفته بود برید اون آقایی که میگن تازه اومده و تو کار پزشکی و این هم معروفه بیاد. این هم رفتن و پروفسور عبد رو آوردن که رضا شاه بریم. رضا شاه تو بستر بیماریش بود و عموی بنده خب معاینش میکنه و خب رضا شاه که مریض بود همه علمای ارتش و نمیدونم آدمای وزرا و وکلا و اینا همه پشت در اونجا تو کاخ بودن، همه می‌خواستن ببینن حال حضرت چطوریه. خلاص این معاینش کرد و فلان اینا، بهش گفت مثلا فلان چیزو دارید اینطوریه، این چیزا رو ما می‌نویسیم که بگیرم براتون. دمت میگه موقعی خداحافظی کرده بود بخواست از در بره بیرون صداش میکنه، میگه تو بیا اینجا بزن. میگه چیه؟ ببین میگه که تو الان از اینجا داری میری بیرون، اونجا کلی آدم واسطه، این همشون خواهند اومد از تو بپرسن این چشه، تو مبادا بشی من چه بود. ولی که خواهد از اون وقت دیگه اینا با هم خیلی چیز شده، اصلا طوری شده بود که اصلا دکتر به اصطلاح کاخ بودش. جالب بود. این دموگرافی ایرانیان مونترال رو ما از 72 الان شما لطف کردید واسه ما تشریح کردید، به نظرتون چه جوری بود تا الان؟ چه موجایی بوده؟ چه جوری اضافه شد؟ الان شاید بوده 40,000 نفر شاید باشیم، حالا من دقیق نمیدونم. خودتون چه جوری احساس کردید؟ همونطوری که عرض کردم موقعی که من رسیدم اینجا، البته قبل از من هم اطبایی بودن هم دیگر رشته‌هایی بودن که در اینجا وجود داشتن، ولی به این شکل ایرانی خیلی کم بود اینجا. ولی همونطوری که عرض کردم مونترال اصلا مهمترین و بزرگترین شهر کانادا بود، اونی که همه می اومدن اینجا. و اگر خوب یادم میاد حتی تورنتویی که الان انقدر الان مهم شده، حتی مثلا شعبه اصلی بانک مونرال که اسمش توشه الان تو تورنتو، اون موقع هیچ چیزی نبود، یه شهری بود که خیلی هم پاشیده بود، همینطوری که یه جایی مجمعی نبود. ایرانی هم هرچی بیشتر بعد از اینکه اینجا به اصطلاح اومدن که ایمیگریشن و اینا بگیرن، شهر مونترال خب خیلی راضی بودن و اینا، ولی یه زمانی متوجه شدن که همونطور که عرض کردم اون مریضای بنده که مثلا فقط انگلیسی صحبت میکردن و یه ده اینجا میخواستن مثلا جدا بشن، اینا ضد انگلیس بودن. اینه که این فرانسوی زبان بودن و اینا یه قدری اینا رو عقب انداخت و الان ببینید تورنتو کجاست و مونترال کجاست. عده زیادی از اونایی که اومده بودن مونترال امیگریشن گرفته و اینا گذاشتن رفتن. چیز جالبی اینجاست که حالا من نمیخوام بر ضد شهری که من خودم تحصیلاتم اینجا کردم تخصصم گرفتم بگم، ولی تمام اونایی که از مونترال رفتن تورنتو مثلا، یا رفتن بعضی از شهرهای یونایتد استیتس آمریکا، به مراتب موفق‌تر از اونهایی که در مونترال بود. من میبینم اون بچه‌هایی که خب مثلا اون زمان ما اومدیم، اینا مثلا بچه 2 ساله 3 ساله بود، من اینا رو همینطور دیدم که بزرگ شدن تحصیل کردن اینا، ولی اونایی که بعد از تحصیلشون تخصص گرفتنشون اینجا موندن، خب خیلی خوبه، درآمدی هم دارن، ولی به نسبت اونایی که مثلا رفتن حتی تورنتو یا شهرهای دیگه، میبینم اینا خیلی پیشرفت از اینا دارن. اونه که متاسفانه مونترال این اواخر خیلی
چیز شده بود، ولی الان خدا رو شکر مثل که یه خورده داره وضع بهتر میشه از نظر به اصطلاح اکنومی و سیاسی. دکتر اگه صحبت دیگه ای دارید در انتها که ما بخوایم بدونیم از شما، از قدیمترا جدیدترا خاطره ای دارید در خدمت؟ ببینید همیشه حرفای همیشه هست، آدم یک زندگی یک عمری است که گذشته. ما کاری که تونستیم بکنیم اینه که اونهایی که به اصطلاح بعد از ما اومدن، حالا جوان بودن، دختر بودن، پسر بودن، سعی کردیم که دست اونا رو بگیریم. دستشون رو چطوری بگیریم؟ یه نفر که تازه وارد شده نمیدونه اینجا اصلا چطوریه، کجا باید بره، چیکار کنه. اون زمانی که ما اون اوایل اومدیم، خانه ایران بود، سفارت بود، توجه میکنه. بعد از خب اینا عوض شدن، این خود مثل خانه ایران دیگه الان به اون شکل نیست. ما حالا چه در رشته خود من بود، مثلا دکترا بودن، یا در رشته دوستای من بودن که اینا میتونستن کمک کنن به اینا، بگن چی کار کن، اینا رو ما راهنمایی کردیم. من مثلا چند وقت شده میبینم نامه ای از یه مثلا مملکتی یا از یه شهری در آمریکا یا جایی که می‌نویسن که آی دکتر میدونی تو دست منو گرفتی و من آوردی تو زیتون رشته پزشکی راهنمایی کردی که چیکار کنم اینا. الان من یکی از استادای مثلا فلان در یکی از استادهای مصر که باعث افتخار به همون نسبت میدونی، من فکر می‌کنم هر کسی که به اصطلاح قبل از اون یکی آمده، اون جوانایی که میان، حتی غیر جوانا، راهنمایی کنید، چون خیلی بدن غریب باشه توی شهری که توش زندگی میکنه. یعنی که به هر حال باعث افتخاری قربان شما که ما در خدمتتون هستیم. لطف کردید. این برنامه تقریبا یه تاریخ شفاهی از پیشگامان ایرانیان مونترال هستش. ما میخوایم بدونیم که قبل از اینکه ما وارد این شهر بشیم، این شهر چه شکلی بود، ایرانیای اینجا چه کسانی بودن و وضعیت چجوری بود، که در خدمت یکی از واقعا پیشگامان شهرمون بودیم، آقای دکتر منصور عدل. آقای دکتر خیلی متشکرم. خیلی لطف کردید، خیلی متشکرم. تشکر میکنم. خیلی ممنون.